سلام. توی این آموزش گل مخمل دو رنگ رو داریم که به این ترتیب که توی تصویر میبینید دو طرف گلبرگ های ما دو تا رنگ متضاد داره و گلبرگ ها طبق معمول کاملا انعطاف پذیره. ما به دو تا الگوی گلبرگ به این صورت و دو تا الگوی برگ به این شکل نیاز داریم برای کارمون. شما از هر الگوی دیگه ای هم خواستید میتونید استفاده کنید. به سیم نیاز داریم، سیم سایز 5 یا 6 بارو که یه روکش نازک داره، بدون روکش هم اوکی هست برای کارمون، ولی به هیچ عنوان دیگه سایز کمتر از 5 نباشه. سیمتون 5 یا 6 برای این کار عالیه، چون ما از مخمل استفاده میکنیم. خب ضخامت داره یکم. قیچی خیلی تیز خیاطی نیاز داریم، به خاطر اینکه مخمل ما میخواد دوبل بشه باید قیچیمون خیلی تیز باشه. فندک هم که برای دورسوزی کارمون نیاز داریم. اینجا من از زانفیکس استفاده کردم، رنگ سفیدش رو استفاده کردم که به صورت متری فروخته میشه توی خرازی ها. من دو رنگ و دو مدل مخمل استفاده کردم. مخمل نسکافه رنگم حالت ابروبادی داره، خیلی مخمل نرمیه و مخمل کش هست در واقع و خیلی ضخامت زیادی هم نداره. دقت کنید شما هم همچین مخملی بخرید. مخمل زیری مخمل ساده سبز رنگ هست، اینم کشسانی داره و مخمل ظریفی هستش. این کارم مخمل کش هستش ولی خب ساده است دیگه، حالت ابروبادی رو نداره. برای شروع کار من دوتا مخملامو کاملا لبه هاشو به هم میچسبونم و خیلی مرتب و منظم شروع میکنم به برش کارم. قسمت اضافی رو هم میچینم تا کار من خیلی مرتب باشه. شما هم همینقدر با وسواس و دقت و مرتب کار کنید تا خروجی کارتون خیلی تمیز باشه. زانفیکس هم دولا کردم. دولایی هم خب زانفیکس ما نیاز داریم دیگه برای دوبل کردن این مخملمون. به این ترتیب زانفیکس هم از کنار برش میزنم و روی پارچهای مخملم قرار میدم. دقت کنید برای اینکه ما زانفیکسمون یه موقع به اتو نچسبه حتما باید از مخمل هامون یه مقدار کوچیک‌تر باشه. پس من زانفیکسمو میکشم بالا، حدود 1 سانت از این لبه فاصله داشته باشه و حالا میام با توجه به الگویی که میخوام روی این نوار من برش بزنم عرض نوارم رو تعیین میکنم. من میخوام گلبرگ سایز کوچیکم رو کار کنم، جوری که از پایین حدود 1 تا 1.5 سانت و از بالا هم حدود 1 سانت فاصله داشته باشه. اندازه میزنم حدودا 11 سانت من نیاز دارم که عرض این نوارم باشه. خطکش رو قرار میدم و 11 سانت ها رو علامت میزنم و در نهایت این خطچین رو با قیچی برش میزنم. حالا اگه یه سوزن تک‌گردن بزنید که اینا فیکس باشه و تکون نخوره موقع برش خیلی بهتر هست. این خطوط هم میتونید به وسیله خطکش به هم وصل کنید تا خطتون دقیق و صاف در بیاد. بعد از آماده سازی پارچه باید بریم سیم هامون رو آماده کنیم. سیم ها هم که مطابق با شکل الگوی گلبرگمون یا برگمون باید حالت دهیشون انجام بشه و به این صورت هستش که اندازه حدودی میزنیم، سیممون رو میچینیم و میایم اندازه 1 تا 1.5 سانت پایین سیم ها رو روی هم قرار میدیم و این رو میتابونیم دور هم. اضافات پایین رو میچینیم که تیز نباشه، از پارچمون بیرون نزنه. حالا طبق هر الگویی که داریم میایم سیم رو یه حالت دهی حدودی میکنیم، یعنی در حدی که فقط این سیم ما دقیقاً داخل الگو قرار بگیره و هیچ بیرون زدگی از قسمت پایین یا دور تا دورش نداشته باشه. لزوما هم همشون خب نباید یه شکل باشه، فقط که همین یه حالت کلی اون الگومون رو داشته باشه برای کار ما کافی هست. به این ترتیب هر تعدادی که نیاز داریم رو آماده میکنیم. حالا بریم برای چیدمان سیم ها. این کار رو روی سطح میز اتو یا میزی که زیرش اول یه حوله‌ای دستمالی چیزی پهن کردید انجام بدید. من اینجا روی میز کارم انجام میدم، ولی شما این نکته رو در نظر بگیرید. این چیدمان هر جا که انجام دادید به این ترتیبی که من دارم کار میکنم همونجا باید اتو کاریشو انجام بدید و به هیچ عنوان نباید جابجا بکنید. اول یکی از مخمل هام هست، بعد یک لایه زانفیکس. حالا میام اون سیم هایی که آماده کردم رو
به کمک الگویی که براش سیم آماده شده کاملا روی این نوار میچینم. ببینید به این صورت روی کارم قرار میدم. در نظر میگیرم که این سیم از الگوی من کوچیک‌تره و یک فضایی رو هم بین گلبرگ ها باید در نظر بگیرم حدود 1 سانت که فاصله داشته باشه از هم و موقع برش یه موقع گلبرگ ها توی هم نرن. اینجا سیم بعدی ها قرار میدم با یه فاصله نسبی که 1 سانت حدوداً هست. گلبرگ بعدی رو قرار میدم. حواستون به بالا و پایین کار باشه. بعد زانفیکس دوم رو روی اینها قرار میدم و مخمل رو برمیگردونم روی اینها. بهتره ترتیب پارچه ها رو اصلا به هم نریزید، پشت رو نکنید، چپ و راست نکنید. همونطور که برش زدید همونطور هم مجدد روی هم قرارشون بدید. حالا توی این مرحله برای اتو زدن که خیلی باید با دقت این کار انجام بدید، توی ویدیوی بعدی کامل توضیح میدم. خب دوستان، برای اینکه نظم پارچمون به هم نریزه و این سیم ها جابجا نشه ما اتو رو روی سطح کار میذاریم، بخار میزنیم و برمیداریم و دوباره چند سانت اونورتر به همین ترتیب تمام این پارچه رو اتو میزنیم. بعد از اتو زدن همونطور که میبینید این سیما کاملا نمایان میشه. حالا من از سمت سبزش که مشخص تر هست براتون فیلم گرفتم. الگو رو روی این قسمت قرار میدیم جوری که تمام این سیم کاملا زیر الگومون قرار بگیره و از قسمت پایین یا بالا اصلا بیرون نزده باشه. با دستتون هم روی الگو بکشید، کاملا لمس میکنید سیم رو. بعد از اینکه محل الگوتون فیکس شد با خودکار حرارتی دور الگو رو باید بکشیم تا بتونیم که دقیقاً به همین صورت برش بزنیم. کاملا دور تا دور خطوط رو میکشیم و بعد از اون شروع میکنیم با یه قیچی کاملا تیز برش میزنیم، دقیقاً هم از روی خط. تأکید میکنم که حتما از قیچی تیز استفاده کنید. قیچی خیاطی که مخصوص پارچه هستن خیلی بهتره، چون پارچه ما دو لایه مخمل خب بینش هم زانفیکس هست و ضخامت داره. کاملا از روی خط الگو رو برش میزنیم دور تا دور و گلبرگمون رو خارج میکنیم. الگوی برگمون هم به همین صورت هست یا حتی هر الگوی دیگه هم که بخواید کار کنید به همین شیوه میتونید متناسب با الگوتون سیمتون رو تهیه کنید و با همین روش بدون دردسر خیلی تمیز و منظم و عالی اون رو در بیارید. بعد از برش دادن هم به این صورت با فندکمون دور تا دور گلبرگا رو خوب فندک میگیریم. فندک رو خیلی سریع هم رد نمی کنیم، یه مقدار زمان میدیم، در حد چند صدم ثانیه، در واقع مثل حریر نیست که سریع ما فندک بگیریم. و همزمان یه فشاری هم لبه کار میدیم که احیانا اگر که جایی هنوز باز باشه بچسبه. ببینید با قسمت آبی رنگ شعله من میگیرم، این باعث میشه کار ما سیاه نشه. اگه با قسمت بالای شعله که زرد رنگ هست من فندک بگیرم دور کارم سیاه میشه گلبرگم. حالا توی پارچه رنگ روشن بیشتر نشون میده. دوستان اینجا دوباره یه نکته رو بگم. اگه دیدید که بعد از برش یه جاهایی از گلبرگتون خوب به هم نچسبیده، فندک رو یه مقدار بیشتر اگه که اون قسمت بگیرید و سریع با انگشتتون فشار بدید اون لبه کاملا به هم میچسبه، یا حتی میتونید مجدد اتو هم بزنید. بریم برای حالت دهی. برای حالت دهی من یه حوله کوچیک و چارلا کردم، زیر دستم قرار میدم. یه پارچه نخی نازک، حتما باید نازک باشه، زیر دستم قرار میدم و به این صورت گلبرگم رو روی این پارچه قرار میدم. قسمت انتهایی میفته روی لبه‌ای که تا میشه. در حدی دستمالم رو تا میکنم که کل گلبرگم بره زیر دستمال حتما. حالا اتوی داغم رو میذارم روی کارم، 2-3 بار بخار میدم، حدود 10 تا 15 ثانیه حتما بهش زمان میدم، چون جنس گلبرگ از مخمله و به این صورت به سمت پایین میکشم و میپیچونم. دقت کنید چون که جنس گلبرگ از مخمله حتما باید 10 تا 15 ثانیه بهش زمان بدید. من اینجا چون سرعت فیلمو بالا بردم به نظر میاد که سریع این کار انجام میدم.
بعد از پیچ دادن میذاریم کنار. گلبرگمون هم همین شکل میذاریم داخل دستمالمون و اتو رو میذاریم روش، کامل زمان بهش میدیم، بخار حتما میزنیم و بلافاصله گلبرگو توی دستمون میگیریم و به این صورت از قسمت انتها نگه میداریم. گلبرگو به سمت پایین که میکشیم همزمان پیچ میدیم. اجازه بدید این گلبرگو به طور کامل و 100% خنک بشه، بعد بازشون کنید وگرنه خوب حالت نمیگیره. یعنی موقعی که گرمه داغه به هیچ عنوان بازشون نکنید لطفا. بعد از باز کردن میبینیم که انقدر خوشگل پلیسه شده، چروک شده و حالت گرفته. حالا هر فرمی بخواید میتونید بهشون بدید، چون این گلبرگا دو رنگ هست. حالا ما تو فرمدهی سعی میکنیم جوری فرمشون بدیم که رنگ دیگه هم مشخص باشه یک مقداری. 3-4 تا گلبرگ و حالت دهی انجام بدید، بعد شروع کنید به باز کردن که فرصت هم داشته باشه که سرد بشه و کاملا چروک شده باشه. گلبرگمون به این شکل چروک شده، خیلی خوشگل و تمیز و مرتب. توی مرحله بعدی میریم برای مونتاژ کارمون که این گل یه مونتاژ کاملا متفاوت داره.